من میخوام یک مدرکی رو از اهل سنت نشان بدم. ببینید دوری از اهل بیت به کجا میرساند. این کتاب الکامل ابن اسیره میگه در بغداد فتنه بزرگی درست شد که اینها همدیگر رو کشتن، خانه های همدیگر رو ویران کردن، مغازه های همدیگر رو غارت کردن، آتش زدن. خب چه بود اختلاف؟ اختلاف سیاسی بود؟ نه، این که آقا عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، مراد از این مقام محمود چیه؟ اینا گفتن که مراد از مقام محمود این است که خدای عالم در عرش میشینه، پیغمبرم دست راستش میشینه اونجا. عده‌ای گفتن نه، مراد از مقام محمود شفاعته. به خاطر مسئله عقیدت به جان هم افتادن. فوقعت الفتنه واقتتلوا فقتل بینهم قتلا کثیر. کشته های زیادی یک اختلاف عقیدت. صدقه تو اگر شما تابع اهل بیت باشید هیچ گونه اختلاف عقیدتی هم پیدا نمیشه.